برای شب یلدا یه سالاد خوشگل و متفاوت درست کن. سلام به خوشمزه فضای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم با هم این سالاد فوق‌العاده زیبا رو آماده کنیم. 3 عدد سیب زمینی متوسط پخته شده رو من داخل ظرف میریزم و اونها رو کاملا به شکل پوره در میارم. بعد از اینکه سیب زمینی ها رو خیلی خوب له کردیم، 1/2 سینه مرغ پخته شده و خورد شده رو هم به مواد سیب زمینیمون اضافه میکنیم. 2 عدد هویج متوسط پخته شده و نگینی شده رو هم به این سالاد اضافه میکنیم. دوستان، به جای این سالاد شما میتونید از هر سالادی که خودتون دوست دارید استفاده کنید. 2 عدد تخم مرغ پخته شده و نگینی شده هم اضافه میکنیم به این مواد و بعد حدود 2 تا 3 قاشق غذاخوری سس مایونز به همراه نمک و فلفل میریزیم داخل مواد و هم میزنیم تا همه موادمون به صورت یک دست کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. برای لایه بیرونی این سالاد و پخت کرپمون ما نیاز داریم به 1 عدد تخم مرغ. تخم مرغ رو خیلی خوب هم میزنیم تا از اون حالت لختگی خارج بشه. حدود 20 گرم روغن مایع و 125 گرم شیر به مخلوط تخم مرغمون اضافه میکنیم و هم میزنیم تا همه مواد به صورت یک دست با همدیگه مخلوط بشن. از یک مقدار رنگ ژله‌ای قرمز برای رنگ کردن این کرپ استفاده می کنم. شما اگر دوست داشتید میتونید از پودر لبو استفاده کنید. آموزش پودر لبو رو داخل این ویدیو براتون گذاشتم، میتونید ببینید و استفاده کنید. نصف پیمانه آرد سفید رو الک میکنیم روی موادمون و نوک قاشق چایخوری نمک هم بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم تا همه موادمون به صورت یک دست با همدیگه مخلوط بشن. دوستان، مقدار مواد رو من داخل کپشن براتون مینویسم، میتونید ببینید و استفاده کنید. ممنون میشم اگر آموزش‌های ما رو دوست دارید کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله پیج رو هم روشن کنید تا هر زمان ویدئوی جدید آپلود شد به شما اطلاع بده. موادمون رو از داخل یه صافی رد میکنیم و بعد یه مایتابه رو کامل کفش رو چرب میکنیم. دقت کنید که نیازی نیستش که روغن زیادی داخل مایتابه بریزید و بعد مایتابه رو روی حرارت قرار میدیم. یه مقدار که داغ شد از موادمون میریزیم داخل مایتابه و یک ورقه نازک از مواد رو باید کف مایتابه داشته باشیم. خوب این مایتابه رو باید حرکت بدید تا همه مواد به سطح مایتابه به صورت یکسان برسه. روی حرارت کاملا ملایم باید صبر کنید تا این کرپتون کامل ببنده و بعد کم کم اول از اطراف کرپ رو از مایتابه جدا کنید و بعد هم بذاریدش داخل یه ظرف تا کاملا سرد بشه. کرپ ما باید کاملا به این شکل که میبینید نازک و لطیف باشه. بعد از اینکه سرد شد من سالاد رو در مرکز این کرپ قرار میدم و از یک مقدار لبوی پخته شده هم استفاده میکنم. لبوها رو میریزم روی موادم و مجدد یه مقدار دیگه از سالاد رو روی لبوها قرار میدم و به حالت کیسه این سالادها رو فرم میدم. همونطور که میبینید باید این کرپ رو به صورت کیسه بپیچید دور سالادتون و نحوه پیچیدنش دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. بعد از اینکه کامل کرپ رو جمع کردید دور اون رو میتونید با روبان یا هر چیز دیگه ای که دوست داشته باشید ببندیدش. این هم از سالاد زیبا و متفاوت ما. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. ویدیوهای جذابتر دیگه ای هم داخل کانال داریم که مناسب شب یلداست. امیدوارم که ببینید و لذتش رو ببرید. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.